سرخط خبرها. شمار جهانی قربانیان کرونا از مرز 250 هزار نفر گذشت. هند در آستانه برداشتن محدودیت‌ها بیشترین موارد ابتلا و تلفات روزانه اش را ثبت کرد. ادامه نخست وزیری بنیامین نتانیاهو در گروه رأی دیوان عالی اسرائیل، بنی گانتز رضایت داد بقیه مخالفان کار را به دادگاه کشاند. درخواست دولت افغانستان برای گفتگوی مستقیم با طالبان، دولت حدود 100 زندانی دیگر این گروه را آزاد کرد. و هالیوود بدون نور، صدا، دوربین و اکشن. سلام، خوش اومدید به یک بخش خبری دیگه از تلویزیون فارسی بی بی سی. شمار رسمی قربانیان ویروس کرونا در سراسر جهان به بیش از 250 هزار نفر رسیده. این در حالی است که بسیاری از کشورها رفع تدریجی محدودیت‌ها را بررسی می‌کنند. وزارت بهداشت ایران اعلام کرده در 24 ساعت گذشته 63 نفر دیگر بر اثر کرونا جان خود را از دست دادند. اما در همین زمان هند بیشترین آمار روزانه مرگ بر اثر کرونا را ثبت کرده. فرین آسمی گزارش می‌دهد. با وجود گذشت بیش از 3 ماه از شیوع کرونا در ایران و با اینکه دولت هر روز محدودیت‌های بیشتری را برمی‌دارد، کرونا همچنان در ایران قربانی می‌گیرد. بر اساس تازه‌ترین آمار وزارت بهداشت، تا ظهر امروز مجموع تعداد مبتلایان به ویروس کرونا به 99970 نفر رسیده است. تا کنون 6340 نفر جان خود را بر اثر کرونا از دست دادند و 80475 نفر هم بهبود پیدا کردند. ولی خیلی ها از جمله مرکز پژوهش‌های مجلس درستی آمار وزارت بهداشت را زیر سوال بردند. بعضی از مقام‌های پزشکی و بیمارستانی همین آمار را بسیار کمتر از آمار واقعی دانستند. هند بیشترین شمار موارد جدید ابتلا به کرونا در یک روز را شناسایی کرد. مقام‌های این کشور می‌گویند در 24 ساعت گذشته نزدیک به 4000 نفر به تعداد مبتلایان به کووید 19 اضافه شده. حدود 200 نفر هم در شبانه روز گذشته جانشان را از دست دادند. تحقیقات پزشکان در فرانسه نشان می‌دهد که ویروس کرونا احتمالاً اواخر دسامبر وارد این کشور شده، یعنی 4 هفته پیش از آن که نخستین مورد ابتلا در این کشور ثبت شود. بیمارستانی در پاریس نمونه‌های قدیمی را که از بیماران مبتلا به سینه پهلو گرفته بود، دوباره آزمایش کرده تا چک کند که آنها کووید 19 داشتند یا نه. از 24 نمونه‌ای که آزمایش شد، تست کرونا یک مورد مثبت بود. تا کنون بیش از 25000 نفر در فرانسه بر اثر کرونا جان خودشان را از دست دادند. نیوزیلند برای دومین روز پیاپی هیچ مورد تازه‌ای از ویروس کرونا گزارش نکرده. از هفته پیش محدودیت‌ها در این کشور کاهش پیدا کرده و مردم کم کم زندگی عادی را از سر می‌گیرند. قرار است محدودیت سفر بین نیوزیلند و استرالیا برداشته شود. چند هفته است که من و نخست وزیر نیوزیلند درباره اثرگیری سفر بین دو کشور صحبت می‌کنیم. هنوز چند وقت به شروع دوباره سفرها مونده، اما مهمه که دربارش صحبت بشه چون بخشی از بازگشت به زندگی عادیه. در مقطعی هم استرالیا و هم نیوزلند سفر به دیگر نقاط جهان رو از سر میگیرند. مسلمه که باید از پرواز بین استرالیا و نیوزلند شروع کنیم. بر اساس یک تحقیق جدید در آمریکا پیش بینی شده موارد مرگ بر اثر ابتلا به کرونا تا اواخر تابستان به 135000 نفر برسد. در آمریکا محدودیت‌ها کم کم برداشته می‌شوند. اینجا در فلوریدا سواحل بازگشایی شدند، اما به همه هشدار داده شده فاصله گذاری اجتماعی را رعایت کنند و از هم 2 متر فاصله بگیرند. اما هنوز هم هستند کسانی که در میانه ترس و دلهوره از اپیدمی کرونا به دنبال زیباتر کردن جهان هستند. یک نوازنده فرانسوی و گروهش هر یک شنبه در شهر واشنگتن کنسرتی مجانی برگزار می‌کنند تا حال کسانی که در قرنطینه هستند بهتر شود. اولش فقط می‌خواستیم برای خودمون بزنیم. یه حالت خودخواهانه ای داشت. بعد فکر کردیم چرا پنجره‌ها رو باز نکنیم تا همسایه‌ها هم بتونن لذت ببرن. بعد باهاشون تماس گرفتیم. آگهی توی صندوق‌های پستیشون گذاشتیم و بهشون خبر دادیم که ممکنه یکم سر و صدا باشه. واکنش خیلی خوب بود. خیلی تشویقمون کردن. از اونجا بود که فکر کردیم بد نیست ویدیوهاش رو روی شبکه‌های اجتماعی هم بذاریم. همسایه‌ها هم راضی به نظر می‌رسند. با ماسک و گاه رعایت فاصله بیرون خانه او جمع می‌شوند تا صدای موسیقی‌اش را بشنوند. چون هنوز هم می شود زیبایی ها را هرچند کوچک با دیگران تقسیم کرد.
فرین آسمی، بی بی سی. در ادامه مبارزه با شیوع بیماری کووید 19، نظام‌های بهداشت و سلامت در چند کشور دست به دامن فناوری اطلاعات شدند. در جزیره وایت در جنوب بریتانیا از امروز از کارکنان شورای محلی و نظام بهداشت دعوت شده یک اپلیکیشن آزمایشی رو که هدفش رهگیری تماس افراد بیمار و ناقل هست روی تلفن‌های همراه خود نصب کنند. این اپلیکیشن‌ها اما باعث بروز نگرانی‌های درباره نقض حریم خصوصی و ذخیره‌سازی اطلاعات شخصی شهروندان هم شده. از امیر رشیدی، پژوهشگر امنیت و دسترسی به اینترنت، پرسیدم این اپلیکیشن ها چطور کار میکنند و نگرانی از آنها چیست؟ یکی از در واقع نقد هایی که از طرف مدافعین حریم خصوصی و آزادی اینترنت به این اپلیکیشن ها وارد میشه، این بحث بلوتوث است که شما گفتین. به این معنا که خب روشن بودن بلوتوث و اینکه اگه شما کسی رو با بلوتوث، مثلا کانکشن بلوتوثی برقرار بشه، اتصال بلوتوث، الزاماً به معنی تماس این دوتا آدم با همدیگه نیستش. در نتیجه یک مقداری در واقع از نظر حریم خصوصی اینجا مسئله وجود داره و اینکه خب پروتکل بلوتوث آنچنان پروتکل امنی هم نیست، میتونه در واقع امنیت افراد رو به خطر بندازه. اما نگرانی هایی که در مورد حریم خصوصی پیش میاد از بحث بلوتوث هم فراتر میره دیگه، یعنی میتونه جمع‌آوری اطلاعات و داده ها از مسائل دیگه هم باشه. کمی از اونها هم برامون بگین. دقیقاً همین که میگین درست هستش. به هر حال از این اپلیکیشن ها دارن اطلاعاتی رو از مردم، شامل اینکه با چه کسانی، بذارین اینطوری بگیم، به چه کسانی نزدیک شدن، کجاها رفتن، رفتار روزانه‌شون به چه شکل بوده، اینها رو دارن جمع‌آوری می‌کنن. در واقع نگرانی از این هستش که این داده‌ها در اختیار کسانی قرار بگیری که بخوان ازش سوء استفاده بکنن. همزمان با اینکه ما نگران این هستیم که چطور می‌تونیم کنترل بکنیم این ویروس کرونا رو و ارتباطات مردم رو، همزمان باید این رو یادمون باشه که مثلا دولت‌ها و شرکت‌هایی که این اپلیکیشن‌ها رو می‌سازن باید در درجه اول تضمین بدن که این داده‌ها رو در اختیار کسی قرار نمیدن و وقتی که شرایط به حالت عادی برگشت اونها رو از بین میبرن. باید تضمین بدن که شفافیت دارن و اعلام بکنن که کجا و چه شکل این داده ها رو ذخیره میکنن و یه سری راهنمایی ها و توصیه های از این دست در واقع از طرف سازمان ها و افراد مدافع آزادی بیان و آزادی در واقع بحث حریم خصوصی مطرح هست که وجود داره و امیدوار هستیم که در واقع دولت ها این چیزها رو رعایت بکنن. امیر رشیدی بود، پژوهشگر دسترسی به اینترنت. اما به رغم توافق بنیامین نتانیاهو با بنی گانتس رهبر مخالفان و دولت، بحران سیاسی در اسرائیل هنوز ادامه دارد. گروهی از مخالفان آقای نتانیاهو میگویند از آنجا که او بابت فساد تحت پیگرد است، توافقی که به دست آمده قانونی نیست. دیوان عالی اسرائیل از ابتدای هفته رسیدگی به این شکایت را آغاز کرده. حکم این دادگاه میتواند به نخست وزیری آقای نتانیاهو پایان دهد. کیوان حسینی گزارش میدهد. حتی شیوع کرونا هم موجب نشد تا جدال سیاسی بر سر نخست وزیری بنیامین نتانیاهو به عالی ترین سطح قضایی کشیده نشود. 11 قاضی دیوان عالی اسرائیل، همه در حالی که ماسک به صورت دارند و بینشان دیوارهای پلاستیکی نصب شده، از ابتدای هفته بررسی پرونده‌ای تاریخی را آغاز کردند که می‌تواند نخست وزیری بنیامین نتانیاهو را به پایان برساند. امروز ما دومین ایرادی را که در شکایت مطرح شده بررسی می‌کنیم. این که آیا توافق بین حزب لیکود با حزب آبی و سفید در پارلمان معتبر است یا نه؟ دعوا بر سر این توافق است که بنیامین نتانیاهو از لیکود و بنی گانتس از ائتلاف آبی و سفید آن را در حیات خانه آقای نتانیاهو امضا کردند. بر اساس این توافق که دو هفته ای از امضای آن می‌گذرد، نخست وزیری این دو نفر نوبتی خواهد بود. هر کدام 18 ماه قدرت را در دست خواهند داشت. اول بنیامین نتانیاهو نخست وزیر می‌شود و بعد بنی گانتس. در دوران نخست وزیری نتانیاهو، بنی گانتس معاون نخست وزیر و وزیر دفاع خواهد بود. در 6 ماه نخست، بنیامین نتانیاهو فقط اجازه دارد لوایحی را به کنست یا پارلمان ببرد که به شیوع کرونا مرتبط هستند و لوایح الحاق شهرک‌های یهودی نشین کرانه غربی به خاک اسرائیل استثناء خواهند بود. اعتراض و تظاهرات خیابانی نخستین واکنش شهروندانی بود که بسیاریشان در انتخابات به حزب آبی و سفید رأی داده بودند تا نتانیاهو به قدرت نرسد. اما تیرشان به سنگ خورد.
آنها میگویند که نتانیاهو به فساد و رشوه‌گیری متهم است و پرونده‌اش در جریان است. به همین دلیل او نباید نخست وزیر شود. استدلالی که دیوان عالی مشغول بررسی آن است. و حتی شیوع کرونا هم موجب نشد تا مخالفان نتانیاهو در خیابان جمع نشوند. راه حل معترضان رعایت فاصله گذاری اجتماعی در تظاهرات خیابانی بود، وضعیتی که گرد همایی اعتراضی را بیشتر به حضور دانش آموزان در حیات یک مدرسه شبیه کرده تا تظاهرات علیه رئیس دولت. در واقع استدلال بنی گانتس هم برای همپیاله شدن با نتانیاهو این بوده که به دلیل شیوع کرونا وضعیت استثنایی است و به نفع کشور است که هرچه زودتر دولتی با ثبات برای مقابله با کرونا و بحران اقتصادی بعد از کرونا تشکیل شود. استدلالی که مخالفان را راضی نکرده. ما به دلیل توافق فاسدی که امضا شده تظاهرات کردیم و امیدواریم که صدای اعتراضمون به گوش دیوان عالی برسه و با حکم دادگاه نخست وزیری نتانیاهو لغو بشه، چون نتانیاهو تحت تعقیبه. اما در قطب مقابل همین بحث، استدلال بنیامین نتانیاهو برای ماندن در قدرت همین ارزش‌های دموکراتیک و آرای مردم است. او دوشنبه در کنفرانس خبری آماده بود که موفقیت‌های دولتش را در مبارزه با کرونا به نمایش بگذارد، اما بحران سیاسی فعلی موجب شد تا ناچار شود به سوالات بیشمار خبرنگاران درباره دیوان عالی پاسخ بدهد. ما امیدوار بودیم دیوان عالی مداخله نکنه. اصولا نباید مداخله میکرد. مسئله اینه که مردم چی میخوان و به کی رأی دادن و اینکه استقلال قوا هم باید رعایت بشه. به نظر من ضروریه که توافق اجرا بشه و قوانین تصویب بشن و دولت تشکیل بشه. این چیزیه که مردم میخوان و چیزیه که مردم نیاز دارن. این روزها پخش مستقیم جلسات دیوان عالی در دوران کرونا خودش به یک سرگرمی سیاسی جذاب تبدیل شده، به ویژه اینکه جلسات دادگاه به این شکل بر روی صفحه نمایش‌های بزرگ در بعضی پارک‌ها هم نمایش داده می‌شوند. آیا طولانی ترین دوران نخست وزیری در اسرائیل 18 ماه دیگر نیز ادامه خواهد یافت؟ یا اینکه ظرف یک سال اسرائیلی‌ها برای چهارمین بار پای صندوق خواهند رفت؟ پاسخ این سوالات پنج شنبه با اعلام رأی دیوان عالی روشن می‌شود. کیوان حسینی، بی بی سی. میر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل آویو با ما هست. آقای جاودانفر، آقای نتانیاهو اعتراض سختی کرده، او حتی گفته که دیوان عالی اسرائیل نباید دخالت می‌کرد در این مورد. چقدر عملاً دیوان عالی اسرائیل حق این رو، یعنی عموم مردم اون رو محق میدونن که در این مورد نظر بده؟ دیوان عالی اسرائیل کاملاً حق داره که این مسئله رو تحلیل بکنه و از دیدگاه قانونی و ببینه که آیا نخست وزیر بودن آقای نتانیاهو با وجود این که ایشون سه کیفرخواست داره آیا منطبق هست با قوانین اسرائیلی یا نه. این حق رو داره که تحلیل بکنه، بسنجه و نظر خودش رو بگه، چون این کشور قانون بر اساس قانون مدار هستش، کشور حاکمیت قانون در این کشور هستش و به احتمال زیاد ما میدونیم که روز پنجشنبه نتیجه تصمیم دیوان عالی اسرائیل رو خواهیم دانست، ولی به احتمال زیاد تا اونجا که الان ما میبینیم میشه گفت مخالفتی به احتمال زیاد ما نخواهیم دید. یعنی میشه گفتش که پایه اساس قانونی وجود نداره که آقای نتانیاهو نتونه با سمت نخست وزیری خودش با وجود اینکه سه تا کیفرخواست داره ادامه بده. و تنها چیزی که به نظر میاد که تغییر خواهد کرد چند قانون هستش که آقای نتانیاهو و آقای گنتس میخوان بعد از تشکیل دولت اونها رو تصویب بکنن، که حالا دیوان عالی اسرائیل تذکر داده که اونها میتونن مغایر باشن با قوانین اسرائیل. اساسا هم این شرایط اضطراری که به دلیل شیوع کرونا پیش آمد باعث شد که چنین دولت ائتلافی عملا زمینه شکل بگیره، که اگر نبود آیا میشه اصلا چنین چیزی رو گفت یا نه به نظر نمیرسه شما موافق باشید؟ ببینید، به نظر من با آقای گنتس رای دادم. به نظر من یک بهانه بود برای آقای گنتس. آقای گنتس میخواد دلایل، البته آقای گنتس منطق خودش رو داره، دیدگاه و مصلحت این بود که الان دولت ائتلافی تشکیل بده، ولی به نظر من مسئله کرونا یک بهانه بود که آقای
گنز میخواست تصمیم خودش رو توجیه بکنه، تصمیمی که باعث شد از متحدین قبل خودش، از حزب آبی و سفید آقای یائیر لپید و آقای موشی یعلون جدا بشه. به نظر من مسئله کرونا یک به دلیل بیشتر بود برای توجیه تصمیم آقای گنز. حالا چیزی بود که در زمانی که این تصمیم رو اعلام کردن به صورت عمومی گفتند به دلیل شرایط اضطراری که کرونا ایجاد شده ما چنین تصمیمی گرفتیم، اما اگر دادگاه یا دیوان عالی اسرائیل رأیش این باشه که در واقع آقای نتانیاهو نباید و نمیتونه تشکیل دولت بده، اون وقت کشور احتمال داره که در آستانه چهارمین انتخابات در این چند وقت اخیر قرار بگیره. احتمال نه، واقعا کاملا 100% اسرائیل بایستی بره به انتخابات چهارم و آقای نتانیاهو بایستی در اسرائیل قانون، چیزی که قانون در قانون همه برابر هستن. و همونطور که گفتم به نظر نمیاد، ببین آقای مندلبلیت که دادستان کل اسرائیل هستن و ایشون اتخاذ کردن سه کیفرخواست رو علیه آقای نتانیاهو، ایشون گفتن که هیچ دلیل اساسی وجود نداره که آقای نتانیاهو با وجود این سه کیفرخواست نتونه با سمت خودش ادامه بده. مخالفین آقای نتانیاهو براشون کافی نبود و اونها رو و این مسئله رو بردن الان به دیوان عالی و به احتمال زیاد دیوان عالی اسرائیل که دیدگاه اونها هم مثل آقای مندلبلیت قانون اسرائیل هستش، نتیجهش تصمیمش همون خواهد بود که آقای نتانیاهو میتونه با سمت خودش به عنوان نخست وزیر ادامه بده. ممنونم از شما میر جاودانفر، کارشناس مسائل اسرائیل از تل آویو. اما رسیدیم به میانه برنامه، نگاهی بندازیم به سرخط عناوین مهم خبری روز. شمار جهانی قربانیان کرونا از مرز 250,000 نفر عبور کرد. دومین جلسه رسیدگی دیوان عالی اسرائیل به شکایت مخالفان ادامه نخست وزیری بنیامین نتانیاهو برگزار شد. در ادامه این برنامه هالیوود بدون نور، صدا، دوربین و اکشن. شورای امنیت ملی افغانستان گفته در ادامه روند آزادی اعضای گروه طالبان به تازگی بیش از 100 زندانی دیگر آزاد شدند. گروه طالبان از این اقدام استقبال کرده و گفته که تسریع در این روند مسیر آغاز مذاکرات صلح رو هموارتر خواهد کرد. علی حسینی از کابل گزارش میده. با این گروه از طالبان زندانی که دیروز آزاد شدند، در یک ماه گذشته 850 طالب رها شدند. دولت میگوید وضع سلامتیشان خوب نیست، سنشان زیاده و مدت کمی از محکومیتشان باقی مانده. از آنها خواسته شده که امضا کنند و بگویند که دیگر به میدان جنگ باز نمی گردند. ما که ضایع شدیم، عمر ما ضایع شد، ولی فرزندای ما شما کوشش کنید وطن جور شود، بازمانده ما جور شود و ما در دیگرها محتاج نباشیم. ما آرزومون همیست، آرزوی آرامی رو می خواهیم. شورای امنیت ملی افغانستان گفته روند آزادی ادامه می‌یابد تا 1500 طالب آزاد شوند قبل از آغاز مذاکرات بین الافغانی. بر اساس فرمان رئیس جمهوری روز گذشته نیز 102 زندانی طالبان آزاد شدند و این روند ادامه خواهد یافت تا 1500 زندانی این گروه آزاد شوند. طالبان باید موانع آزادی نیروهای امنیتی و غیر نظامیان را که اختطاف کرده بردارند تا اینکه مذاکرات مستقیم آغاز شود. اگر مذاکرات مستقیم صلح هر چه زودتر آغاز شود، ممکن زندانیان بیشتر آزاد شوند. گروه طالبان از آزادی زندانی‌هایشان استقبال کرده، اما گفته کافی نیست. سهیل شاهین، مذاکره کننده ارشد این گروه گفته باید روند رهایی سرعت یابد تا زندانیانشان از ابتلا به بیماری کرونا نجات داده شوند و راه برای آغاز مذاکرات بین الافغانی زودتر هموار شود. او گفته آنها هم به رهایی زندانیان نیروهای امنیتی افغان ادامه می دهند. طالبان در چند مرحله بیش از 110 نیروی امنیتی افغان را آزاد کردند. دولت می گوید بخشی از آنها غیر نظامی هایی هستند که توسط طالبان دستگیر شدند. طالبان رد می کنند. رهایی 5000 زندانی طالب
و 1000 زندانی نیروی امنیتی افغان بخشی از توافقنامه صلح بین آمریکا و طالبان است که حدود 3 ماه پیش امضا شد. قرار بود این کار 10 روز پس از امضای توافقنامه عملی شود که نشد. گفتگوهای بین الافغانی هم قرار بود پس از آزادی زندانی ها آغاز شود. این هم نشد. علی حسینی، بی بی سی، کابل. چند خبر کوتاه. سخنگوی قوه قضاییه ایران دو دانشجویی را که به تازگی دستگیر شدند به ارتباط با گروه‌های به گفته او ضد انقلاب و سازمان مجاهدین خلق متهم کرد. غلام حسین اسماعیلی گفته در بازرسی از خانه آنها مواد انفجاری کشف شده. نام این دو نفر اعلام نشد، اما در چند روز گذشته بازداشت علی یونسی و امیرحسین مرادی دو دانشجوی دانشگاه صنعتی شریف خبرساز شده بود. آقای یونسی 20 ساله مدال المپیاد نجوم دارد. علی مطهری نماینده مجلس ایران گفته وزیر کشور مسئول وقایع خونین آبان ماه سال گذشته است و رئیس مجلس مانع استیضاح او شده. به گفته آقای مطهری انتخابات مجلس در اسفند پارسال و بعد از آن شیوع ویروس کرونا از دلایل جلوگیری علی لاریجانی از استیضاح وزیر کشور بوده. عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور دولت حسن روحانی از چهره‌های نزدیک به علی لاریجانی است. به گفته سازمان عفو بین‌الملل در تظاهرات آبان ماه که بعد از اعلام افزایش قیمت سوخت آغاز شد، دست کم 304 نفر از معترضان کشته شدند. وزارت بهداشت و تامین اجتماعی تاجیکستان میگوید شمار مبتلایان به بیماری کووید 19 در این کشور 63 نفر افزایش یافته و به 293 نفر رسیده. شمار جان باختگان هم با 2 نفر افزایش به 5 نفر رسیده. در همین حال امام علی رحمان رئیس جمهوری تاجیکستان نسیم عالمزاده وزیر بهداشت و تامین اجتماعی را از این مقام برکنار کرده و جمال الدین عبدالله زاده را جانشین او کرده. آقای عبدالله زاده مدیر یک مجتمع درمانی در شهر دوشنبه بوده که در آن بیش از 700 فرد مشکوک به ابتلا به کرونا در آنجا بستری هستند. در آمریکا دربان یک مجتمع تجاری که دختری را به خاطر نداشتن ماسک به مجتمع راه نداده بود به قتل رسید. خانواده دختر از پشت سر به دربان شلیک کردند و او را کشتند. مادر دختر به اتهام قتل دستگیر شده ولی شوهر و پسر او فراری هستند. این حادثه در شهر فلینت ایالت میشیگان اتفاق افتاد، یکی از ایالت‌هایی با بالاترین آمار مبتلا به ویروس کرونا. در آمریکا در بعضی از ایالت‌ها از جمله کالیفرنیا بازگشایی تدریجی کسب و کارها آغاز شده، ولی احتمالاً هنوز خیلی مانده تا صنعت فیلم هالیوود کار خودش رو از سر بگیره. حتی بعضی از فیلم‌ها و سریال‌هایی که پیش از بحران کرونا در دست تولید بودن شاید دیگه ساخته نشن. برگردان گزارش رو ببینیم از سوفی لانگ. این تازه ترین فیلم پلیسی آمریکایی است و این شرایطی که در آن فیلم برداری شده. بازیگران و عوامل ساخت در کنار هم در فضایی کوچک. لس آنجلس زمانی مرکز فیلمسازی بود، اما حالا شهرک‌های سینمایی خالی است. سواحل ممکن است به زودی باز شوند، اما به نظر نمی رسد فیلمسازان در آینده نزدیک اجازه فعالیت بگیرند. در ساخت فیلم افراد زیادی دخیلند. مثلا برای فیلمبرداری یک تیم داریم. فیلمبردار روی ریلی که دوربین روش سوار میشه میشینه و دستیارش حرکتش میده. خب این دو نفر نمیتونن با فاصله از هم کار کنن. در دنیای بعد از کرونا ساخت فیلم ها و سریال های تاریخی مثل داونتون ابی مشکلات خاص خود را خواهند داشت. تفاوت مشخص بین فیلم‌های تاریخی و مدرن اینه که در فیلم‌های تاریخی کار زیاد و دقیقی روی مو، گریم و لباس انجام میشه. در واقع نیاز بیشتری به تماس فیزیکی با دیگرانه. ویروسی که خیابان‌های واقعی را خلوت کرده، شهرک‌های سینمایی را هم به تعطیلی کشانده. ولی پیشنهادهایی برای از سرگیری تولید فیلم در آینده مطرح شده. یکی از پیشنهادها اینه که کل گروه رو قرنطینه کنن که ایده جالبیه. همه اول آزمایش میدن، بعد با هم قرنطینه میشن و فیلم رو میسازن. اما این هم مشکلات زیادی برای عوامل فیلم درست میکنه، مثل ندیدن خانواده. بسته به مدت تولید فیلم این روش میتونه مشکل ساز باشه.
اما بعضی اطمینان دارند میتوان محیطی امن برای ساخت فیلم ایجاد کرد. این وضعیتیه که باید از این به بعد باهاش زندگی کنیم. متاسفانه برای بازیگران بیشتر از ما ارزش قائل هستند. این واقعیتیه و ما هم باید هر کاری از دستمون برمیاد بکنیم که اونا احساس امنیت کنن. این کار زمانبریه. اینکه بازیگرا انقدر احساس امنیت و آرامش کنن که بتونن به صحنه برگردن. نظر لطفشه، ولی ما همه به یک اندازه در این بحران درگیریم. هیچ فرقی بینمون نیست. اهمیت دستیار فیلمبردار از بازیگر، راننده و آشپز کمتر نیست. ما یه تیم هستیم که کاملا برای انجام کارمون به همدیگه وابسته ایم. بنابراین مسئله این نیست که بازیگران کی آماده باشند. مسئله اینه که به نقطه‌ای برسیم که این بحران فروکش کرده باشه و به این نتیجه برسیم که شرایط برای همه امنه. بیشتر نقاط شهری که خود یک صحنه فیلمبرداری بزرگ است، این روزها خالی است. اما فیلمسازان اطمینان دارند شهرهای این صنعت دوباره به گردش در خواهند آمد. سوفی لانگ، بی بی سی نیوز، لس آنجلس. اما برنامه‌های پرطرفدار بی بی سی فارسی همچنان تولید میشه. از اون جمله برنامه صفحه 2 فناز قاضی‌زاده است. خودش امروز اینجاست و برامون توضیح بده برنامه امروزش راجبه چیه. فناز. متشکرم مجید و سلام بر شما. اظهارات اردشیر زاهدی از نزدیکان محمد رضا شاه پهلوی، وزیر خارجه و آخرین سفیر او در واشنگتن، درباره مقام‌های آمریکایی، تحریم و حکومت جمهوری اسلامی واکنش‌های زیادی برانگیخت. او به صراحت به بی بی سی گفت که به دستاوردهای نظام جمهوری اسلامی افتخار می‌کند. آقای زاهدی با کلماتی تند به کسانی تاخت که خارج از ایرانند و طرفدار تحریم یا دخالت خارجی برای ایجاد تغییر در ایران هستند. صحبت‌های او با توجه و تشویق زیادی در طرفداران حکومت در ایران مواجه شد، اما مخالفان حکومت ایران، به خصوص کسانی که طرفدار حفظ و افزایش تحریم‌ها هستند، به شدت از صحبت‌های او انتقاد کردند. هم طرفداران نگاه آقای زاهدی هم منتقدانش خود را وطن پرست می دانند. تعریف هر کدام از وطن چیست؟ در هر کدام از این تعاریف وطن چقدر نقش مردم را جدی می گیرد؟ تا کجا وطن و حکومت به هم گره خوردند؟ برنامه صفحه 2 امشب ساعت 9 شب به وقت تهران، 5:30 در لندن به طور زنده پخش میشه. با ما همراه باشید. ممنونم ازت فناز. همونطور که فناز هم گفت، برنامه صفحه 2 امشب به صورت زنده اون رو از دست ندید. همیشه هم میتونید برای آخرین خبرها و تازه ترین خبرها سری بزنید به وبسایت ما با آدرس bbcpersian.com و همینطور صفحات اجتماعی ما با آدرس bbcpersian در اینستاگرام و تلگرام. ممنون از همراهیتون. تا دقایقی دیگه با خلاصه خبرها باشم.